سلام به دوستای عزیزم. آقا موی فر دور موهاشو که میزنی پایه‌هاشو تا بالای بالا نبر، چون این موی فر پایه میخواد برای نشستن موهاش. دقت کن، زیاد بالا ببری تمام ترکیب موهاش به هم میخوره، تمام ترکیب صورتش، تمام ترکیب فر بودنش به هم میخوره. یه فید ریز از پایین میزنی 2-3 سانت بالاتر تمامش میکنی. دیگه زیاد شورشو در نیار.